سلام. امشب آمدیم به گلوبال ویلیج. گلوبال ویلیج یک منطقه است، همچه که میگن یک روستا است که از تمام کشورها است. نه از همه کشورها مگم از خیلی از کشورها میان اینجا محصولات همون کشور کلتور خوره در فروش میذارن. یک بازارک دارن، بازارچه کوچولو. اینجا میریم دشمن کشورها نشون میده. افغانستان هم هست. ببینیم باز جای بسیار زیبایی باحالیه. این بیرون از شهره. الان ما تیکت رو گرفتیم بریم داخل. بریم داخل کویت با هم دیگه. جی داخل میای یک از ساختمان معروف فکر کنم من نمیشناسم. باز محصولات لباس های کویتی کدام چیزی که در کویت معروف است. لباس های عربی. باز یک تنها یک آبادی میشه دیگه اینجا. باز هر مدل چیز داره. اینجا عطر فروشی داره. یکی قرفه یمنه. این کشورهای عربی تقریبا تمام چیزشون تقریبا یکیه. داخل منی همشون هیچ فرق نمیفهمی کدام از یمن کدام از فلان کدام از بسار. بغلش بحرین و همینطور اغیپته و فلان و بسار. حالا من اتیکه شما نشون بدم. اینجا یک از چیزای چینایی. در وسط یک حوض خیلی کلان داره. حوض میگن چی میگن دیره؟ اجدهای چین. اجدا وارد شد. الان ببینم یک اینجا خب آبانارای خوشمزه داره. یک آبانار بگیرم و تا ادامه برنامه. اینجا که ببینین ساختمان هند است. بغلیش حدس بزنین چیست؟ ایران. یک موزیک ایرانی هم ماندنم صداش میاد نمیاد. ایران خیلی قرفش کلانه. فکر کنم بیزنسمن زیاد داره اینجا. خوش آمدین به ایران. تابلوهای رقم چه موزیک مانده. یه وقت داخلش میشه. زعفرانو این فقط زعفرانه. طلا. اوه سامسونگ عروسیه. امشب عروسی دعوتیم. سامسونگ کنسرت این طرف. نه این طرف بازار فرد ورشا رو ببینید. در جای باله خیلی تمیزه. پفک.
طاولای بسیار زیبا. تشکر برم. تشکر برم. تشکر. بله جای. With video, we add 5 gram extra. Is it so? It's gonna get expensive. ओ बच्चा बहुत नरसम च च च ओ बच्चा ब्या के बसा सिलो गरी रास कुने ओला मामा स्कुने नति पैसार अरक्षिनी जरी रास कुने ओला मामा स्कुने नति पैसार अरक्षिनी जरी रास कुने ओला मामा स्कुने Small. Yeah. Technologia. Tecnologia. اول نگاه بانال بخوریم اینجا. بریم چه رقم است؟ موزیک هم داخل نه. Yes. Great. بعد از ایران میرسه نوبت رستوران لبنانی و بعد از یک شهربازی بسیار کلان اینجا است. همچین که میبینین والا شهربازیش نه وقت است نه شوقش است. اون طرف نمونم. ولی الان کشورهای دیگر نشدن. چین و فلسطین و افغانستان همه این طرفه. الان برای شما بریم از داخل چین وارد شویم ببینیم چین چی داره. خود چین که رفتیم چرت پرت والله. انشالله غرفش جالبه. این هم ورودی کشور چین. کاش میشد در راستگی هم کشورها از این کشور در می‌دید کشور دیگه راحت نرفتیم. نه چین نه چی بگم برای شما دیگه چیزای چینی دیگه ما چی میگم خودمون نمی‌فهمم. اصلیش الان که نگاه کنی کل همزی گلوبال ویلیج با چین نوشته کنه چون همه از چین میاد. ببین استنلی کپس اینم چینیش. انگاری که توی بازار بزرگ گنجا آمدم. لباسای مارک ولی دیگه طرحش ها چین است. شک نیست همین یارگار همه از چین بیارن. بریم یک کشور دیگه پیدا کنیم. چین خوش داخل نسن نرسم. شبیه هم به بازار ایران میمانم. کشور بسیار زیبای افغانستان. ओ बच्चा बहुत नरसम च च च ओ बच्चा ब्या के बसा सिलो गरी रास कुने ओला मामा स्कुने नति पैसार अरक्षिनी जरी रास कुने ओला मामा स्कुने नति पैसार अरक्षिनी जरी रास انگشترهای جالب. سلام علیکم. سلامت باش. شما خوب هستین؟ نه والا مساج نمیکنم. برادر ما نه میش خوش ندارم. بخشیدگی باشه. سنگ افغانستان است. سنگ افغانستان دیوانه. اگر میگرفتم ندارم. خوش ندارم. تشکر. خوب کسی. سلام علیکم. خوب هستین؟
ما یک فیلم میگیرم سایست تشکر فرشه اندوال مرسیکن بسیار زیباست سلام علیکم خوب هستی شما این اندوال ما یک فرشه خیلی مقبول داره ما که از فرش چیز نمیفهم پسند که مادر بیر خوش میانه بسیار جالب خانه خود ما رفتیم با خدا چیز جالب ندارن هیچ چیزی جالب تو خوش نمی آمده جالب نیست دیگه بنده خدا چیز ندارن دلم از بگیرم مگم میفهم افغان هستی دیگه از افش طرف میاری فیلم نگرفتن بخیر جالب است مگم واسه خریدن چیزی نیست این هم یکی از نمیفهم مزار شریف میشه کجا میشه مسجد آبی کجاست طرفش ژاپن میشه ما غذا بخورم جایشون خالیه غذا آمده بسل کردیم اینم اوضاع دور برم جایشون خالیه ما فکر کردم خلاص شد که آمد یک پشتش ببینیم خیلی بزرگه اصلا خیلی واسه یک زش واقعا یک آبادی است اینجا یک آبادی رو گرفتم تکه چیز کردم تازه رفتم روسیه نه تنها روسیه چند تا قرفه دیگه هم رفتم همهشون یعنی جنس های چینی را گرفتن هیچ ربطی به کشور نداره هیچ ربطی نداره کیفای چرمی مارکای تقلبی گذاشتن بعد اسم روسیه زدن اینجوری روسیه یا یک جای دیگه همهشون رفتن از چین آوردن اینجا پر کردن باز میگن موصله از کشور میشه خلاصه جنسایش زیاد جالب نیست یکو جایش خیلی خوب است ولی بیشتریش دیگه چینه دیگه باید روسیه رو کش کن روش چین بزن یا جای دیگه رو پیش افغانای خود ما رفتیم یک هل گرفتیم والا خیلی قیمتاشون گران بود یک قیمتای گفتیم ولش کن برای اند والا دیگه میخوان یک شبه دیگه میلیونر شون خیر باشه دیگه ولی خیلی خوش شب بسیار خوب بود یک جای با خوش آب و هوا مقبول یک ببینید خودش اومده من چی بگم ساعت 12 شب بسته میشه دیگه الان هم دیگه تقریبا 12 کم مانده یک روب دیگه مانده دیگه ما بریم کم سمت خانه خوش انشالله خوش شما آمده باشه زیبان رکشت تشکر از نگاه کردنتون تا دفعه بعدی خدا نگهدار